واکنش به این ترور هوشمندانه، مقتدرانه و با اثر بخشی لازم خواهد بود، به گونه که هیچ گونه بهره برداری حاشیه‌ای رژیم صهیونیستی در اهداف پیچیده خودش نداشته باشه و جمهوری اسلامی ایران با قدرت بازدارندگی و توانمندی‌های گوناگونی که داره در اینکه پاسخ مقتدرانه و هوشمندانه به این نوع ترورها بده، همانند گذشته این قابلیت رو داره و در فرصت و زمان و مکان مناسب و با روش مناسب در واقع این نوع جنایت‌های تروریستی پاسخ داده میشه.